सलामकुम बिरारा दोस्ता मा नसीम जावेद از کویتا معلمدار روड که شما بخاطب هستم. آقا کاظم یک بسیار خوب صحافیه خودش بالکل کارمونه و همیشه حال احوال کویتا را در زبان آذرگی کلچر و فرهنگی آذرگی را مد نظر اشته بسیار خوب پروگرام‌ها در تشکیل داده رایه. من یوتیوب چینل از ما شما گزارش می‌کنم که یوتیوب چینل از برین ویزیت کنین، سابسکرایب کده، ایر لایک هم کنین، کامنت هم کنین. دوستا برادر अस्सलाम वालेकुम. मैं हूं आगा काजिम और द यूट्यूब चैनल काजिम व्लॉग्स शुमा खुश आमदीद मुगम और इटे मा मौजूद हस्तूं कदी नसीम जावेद साहब के बसियार एक सियासी समझ बूझ दरन एक ना शऊर दरन मुफामन सियासत रा हालात रा कैसे जायज़ा मिगरन एक ना और कजिना कैसा डिस्कस मनिम की दई टेमा कैसा दस चंद रोज़ द अलमदार रोड एक मजहबी पार्टी कैसा उगना फंड रेजी मुना दरो फंड जमा मुना बरे मजलूमीन ईरान कैसा दिगा नसीम साहब पुरसान निम की उगना ची मुगंदई बारा कैसा हालांकि ईरान खूब मोहताज नहीं है, गरीब नहीं है, तेल दरा और दमी रोज़ा अम ईरान मरदम खुर कैसा मुफ्त राशन मिदा मुफ्त तेल मिदा دیگه خیالاتی نسیم جاوید صاحب را معلوم منی که گناه چی میگن. السلام علیکم سر. و علیکم السلام آقای کاظم. چی حال سر خوب هستین؟ شکر مهربانی فضل پروردگار. نسیم صاحب شما چی میگین در باره که است در علمدار روड کی فند جمع مشاهده برای مظلومین ایران که است اور چی نگاه شما سیل نی چیز را که است؟ یار از یک نگاه کی سیل کنی آقا جانی خوب بسیار خوب اقدام است کی نه کدری است خصوصا دی پسینی دمی از یک ماه زیاد مشنه تقریبا 2 ماه مکمل مشنه 48 روز تقریبا شد جنگ را. نه دیگه نی سامراجی دنیا کی بسیار ظلم کدری امریکا ظالم امریکا کدی یک ناجایز ریاست کی اور اسرائیل موگا کی اینا دمنه غزه اسرائیل چند ساله کی چقدر نسل کشی کدن فلسطینیان را دیگه اینا بله چیم خور بله ایران سرخ کده و بسیار یک ظالمانه حرکت کردن اینا رهبر رم شهید کردن رهبری ایران را سپریم چیز ناره لیدر شده دیگه ای کی اینا چنده جمع مونن کمک جمع مونن ای خوب گوسته که آدم باید بی‌طرف نباشه جنگی حق و باطل آدم باید قدی حق کسا حمایت کنه چی کنه مگر ای است که اینا ما داید ما آقا جان چون که مو هزاره قوم خصوصا منی علمدار روड आली منی هزاره टाउन مو منی पाकिस्तान कैसा आटे में नमक के बराबर हम नहीं है वो ईरान द ख्याल अजमा माया इंजी तू 4 रुपया 2 रुपया 4 लाख रुपया तू जमा मनी वो खूब ची मुशा पर ईरान द कैसा दरो की सपोर्ट कर रही है ऐसा कटा मुल्का दरो सपोर्ट कर रही है ना उना कैसा असकोत खूब पूरा है अभी तक शुमो गुफ्त इनकी उना दरो आवाम को खुदों ची कैसा फ्री राशन मिले हर चीज दरो कैसा पेट्रोल मुफ्त मिदा दरो دیگه ای است که چند مدت پیش همیشه یک کانفرنس یک دنا جلوس د خلاف اسرائیل و انډیا بر کدن همیشه د شهدا چوک اینا جنډي اسرائیل را کجلې انډیا را درد ده تو یقین کو یک سال بعد چې د منی نمزی شهدا چوک د منی سنوکر کلب یک دماکه شد جی بعضو که مردم جمع شد د منی زو یک دیگه دماکه کړ یار 100 نفر زیات کسته مو شهید دي دیگه تا 15 سال مو لاش جمع کړه رافتی دیگه ای چون که مو یک بسیار یک ریزه کمیونیتی هسته و مو تمام سیتیزن پاکستان هسته مو دمنی پاکستان زندگی منی و خود شما خبر هستین که پاکستان خود چی هم حکومت چی یک است خدسکی دیست طرح قدی امریکا دیست طرح قدی نه قدی پاسی پوشت کستا قدی موضوع عالمی سامراج کستا اینا دیست طرح قرضدار هم است مجبور هم است حکومت پاکستان دیگه اینا اگر فرض کو امی قرار اگر مو دینجی شروع کنی از یک لحاظ خو اینا خوبه مگر چون که مو افورد نمیتونی این چیز را که منی جنگی بوغا موگا پایمال بوتایا جی دیگه چون که مو نه اور مو این قدر کمک میتونی که مثل چین یا روس کمک مونه ایران را او دو پایمانه خو نمیتونی کمک کنی نه البته ای است که مو یک جنډي کانوایی جوړ مشي مو خو تو کسه پیشي دیگه انتر چری قربال مونی کنه مو مستی و صبح اگر فرض کو خدا نه خواسته امو تر کی 15 سال 20 سال مو اینج نسل کشیز مو ده منی کویچه شد آیا مو متحمل ازو دوباره او چیز شده میتونی دیگه زی خاطر ما میگم که قول مولا علی مستکی ده دور آخر زمان کی ایچی مشنا انسان بالکل یگو تر شطوری زدی جور شونه که نه زو سواری گرفتش نه او بش شونه نشیر زو کس خورده بیتنه نه کس بلی زو سواری بیتنه
درست است که د منی زی جنگ د خلافی کپیټالیزم د خلافی زی سامراجی امریکا واحد ایران ملک است که استاده است ایرادم بالکل سخنه درمه قدمه هر مشنیر باید حمایت کنه مگر این تر خود جنډې کانوایی د خلم جوړ کړو مناسب نیه ما کی تر فکر ونه چون مو د پوزیشن هم نیه د سچویشن هم نیه است کی فرض کو امی کومک جمع کدو از مورا کیسا حکومت هم سپورت کنه دیگه برادرای کی اهل سنت هستن بریلوی دیگه است اینام کیسا مورا کمک کنه بازی خوبه یک عوامی چیز جور باشه شما میخواین که در پاکستان لیول این چیزا جمع شده کمک جور بالکل بنه زباید حصہ بگیری نه دیگه تمام پورا پاکستان باید حصہ بگیره چی شیعه چی سنی چی هرکس حکومت که است که چی آشیربادی حکومت باید باشه بالکل این باید بسیار مزمی ده که آدم دزی حصہ بگیره بس د تعاون حکومت کنه حکومت پاکستان خوش کسه در طریقی چطور در ایران میرسن نمیرسن دیگه این طرح از پیش یک چیز دیگه ما میگم بسیار افسوسناک چیه در دیل آدم شک مایا هر چیز انسان گفته نمیتونه که اینا که جمع مایا دمنه هر مسئله که او چنده جمع کدور شروع مونه کمک جمع کدور شروع مونه آیا او کمکا واقعی دمو جایا میرسه نمیرسه تو چی کار مونی کونه کالا کونه چپلی یا 10 روپیا 20 روپیا تو د ایران رہی مونی د کجا رہی مونی د تاول اسکی مونی وہی چیک اینڈ بیلنس کی منای کی ذمہ دار ازی است کہ آیا واقعی مردم کی قدر دزی اگر حساب بگره ای دو مظلومین ایران یا فرض بری عوام ایران میرسم یا مثل که متر دمنه پاکستان د شمالی علاقه جات یک زمان زلزله شده بود بسیار زیاد دیگه منی از مختلف سر دنیا برای از اونها که کمک آمده منی از زلزله زدگان او کمکا تمام در خورد بور شد چور شد رفت مثل سیلاب زدگان مثل میتر بسیار فند جمع شد برای دیم پیسه جمع شد او کجا شد اونا بسیار چیز شد عالم بعض نفرا دوستا که ما قصه منه که یار اینا دکاله ما یگو دنده شروع کده که نفهم ما خود خدا نکنه او تر باشه علماء منیزنا شریف آدمای اونا که جمعونه واقعی چیه بعضم گبی مردم است دیگه که شک و شبهات منیزی پیدا مشنه دیگه اونا هم باید اینا چی کنه و ای قبل از وقت بود ای تر زودی باید اینا اقدام نمکدیره یک چند دیر صبر مکد سیل مکد که حالات چی سمت کمکای بالکل کمک کنه مظلومین را درای حق چی کنه مگر نه دی صورت یعنی می بس نظر از ماسته دیگه بایسیت پاکستانی مو باید فکر کنی بایسیت بلوچستانی مو فکر کنی و می ظلم و ستم کی دامنه فلسطین شده رہی مو میگن که می ظلم و ستم دامنه بلوچستان هم بسیار جاری و ساری ہے مو امی نفرائی کی دمنی بلوچستان مو دے خاک ایک سرزمین ایک جای مو منی خانہ مو زندگی منی انعام کو مکایز مو ضرورت داره مگر مو کئی قزنا کو مکری بہرحالی کم دیگه طرف مورا دیگه سن مورا ای چیز کسته ای خوبه ینالی پهلوای زیر اگر واس کنه آدم نه ای مسئله تر مختلف پهلوا قد در قد واس شده مورا دیگه مو تامو فوکس خمیلی برای ایران و کمک ازی دیگه اینمی چیز از ماستا کی اقدام شي خوب اقدامه مگر قبل از وقت است و این مناسب نیه ولی قزریزه کمیونیتی که آتیم نمک کی برابر خود کو جنډې کانوایی جوړ کړي این مختصرا دیگه ای د خیال شما که است بغیر اجازت حکومت کی کار مشدرو شما دبلیزی چی ممکن چر کی حکومت باید اجازت داشته باشه نه یارا این خوب پهلو شو این خلافی بالکل واقعی این خلافی چیز قانونی ریاست است ٹھیک ہے نا اور ریاست که است این چیز را اجازت نمیده چی میگین شما این واقعی این نکته را که شما بیان کردین از این قانونی پهلو کردم جایزه زیر بگیره واقعا این که اگر حکومت قاطی شونه این بسیار اهمیت پیدا منه جان اگر اجازه حکومت باشه و زمین چیز را تو کمک جمع منی و از طریق حکومت پاکستان دوج رہی منی بیخی خوب چیه مگر مشکله که حکومت پاکستان هم خود چیزی ده که واضح طرفداری نمیتونه حالی در اسلام آباد خودی حکومت پاکستان داره کوشش منه کمی جنگ را دیگو طریقه حل فصل کنه اون نماینده ترکی رم کوئی کده ایران رم کوئی کده از دیگر ممالک رم کوئی کده یک ٹاک شو منه اسلام آباد شروع کده که دیگو طریقه می رای ابنای هرمز را واس کنه و یمی که دبلی عالمی یک معیشت یک بسیار توان رسیده تبایا شده رہی دیگه ای هم پاکستان داره کوشش کرده رہی که اینا منیز نه یک پیچپ شونه کمی جنگ بند شونه به خدای د فایده هیچ کس نه د فایده خصوصا غریب مردم تباه و برباد شده مزید موره اقتصادی ممالکا که سره چیز نه لاک ډاون شروع شده دیشاو د علمدار وروونه اعلان بود دکانار بند کړه 8 بجې کې بند کړه
دیگه اینالی ایه کی مو کوشش کنی کی چون کی مو تابعیتی پاکستانی مو باید قد حکومت پاکستان قد ازنا قاطی باید مو یک پیج باشی و مو پالیسی رو مو فالو کنی کی ریاست پاکستان درو جوړ کړی رہی ہے تشکیل دے رہی ہے گو کی وہ میں گو تر امید افزا نہیں ہے مگر چون کی مو یک اقلیتی باید مو از طرف از خود مو گو چینا کنی کی صوب مو چیم نتنی کی دشمن پیدا کنی آلریڈی دی کی دشمنیاں هست دی और محترम पाकिस्तान बलेशी बिसार दबाव हस्ते बिल्कुल बिल्कुल चर की आलमी चीज़ अमेरिका में खाया सऊदी अरब में खाया कि पाकिस्तान में नेजी जंग टोप करना ठीक है ना और पैसे खुरम डिमांड करता सऊदी अरब या चीज़ UAE के आन दिगा हजार कस के पाकिस्तान कर्जार बुदा उगना के सर डिमांड पैसे करता कि वक्त की तू द जंग हिस्सा ना मिगरी पैसे असमर वापस बिल्कुल बिल्कुल ना खुदमी चीज़ दे बुदी ना मलिक माइदाम करे बुद खदी सऊदी अरब पाकिस्तान की दिफाई माइदा बुदान के अगर कस बले सऊदी अरब हमला करना वो बड़े पाकिस्तान हमला शुमार मुशक्कस बले पाकिस्तान हमला करना वो बड़े सऊदी अरब नाबाद बने द दिफा एक दिए खू साथ भी दे मगर चुन की पाकिस्तान हम आली डायरेक्ट बड़े खोदी सऊदी अरब हमला ना शुदा د سعودي عرب مو جایا د بحرین و د قطر و د UAE د مو جایا حمله شده که جاگا پایگاه امریکا بوده جی مو از اونجی جازای امریکا معلوم شده اونجی اسلحه استور کرده بوده ایران مو جایا ارزده منی آبادی منی زمینی خاک ازنا بالکل هیچ جایی ایتر ایویدنس نہیں ہے کوئی ایتر شواهد ملاو نمشنه که جاگا ایران خدا نخواسته برای عرب امارات یا برای سعودی عرب یا برای قطر حمله کرده باشه البته او پایگاه امریکا خود شروع گفته بود که هر جای است که گوشه ما اور نمیلو دی خو یک اعلان ایران شروع کی هر گپ زده بلے گپ خون متر عمل کرے کہ شروع واضح کرے بده مگر امریکا یہ نہیں ہے کہ صبح یک گپ مگا صدر صاحب امریکا چش دیگه گپ مگا شاو دیگه گپ مگا دیونه ای نرماده معلوم مش نہیں گای کا سعودی عرب را پرنس دو بزنا گای اور دو بزنا گای مسلمانات توهین منا گای مگای جنگ صلیبیه گای جنگ مذهبی ڈکلیئر منئی ہے کہ بھئی عیسائی قد مسلمانات رو جنگ کر رہی ہے دیگه امریکا هم دخل ما صدر عظیم دیوانه شده کمیتر پریشر بسیار زیاده قطر هم گفته که جهاز از ما رو واپس کو دیگه اینی بچای رضا والا که بھئی تو छोटी मुंह बड़ी बात अगर गबाइज मुंह शेरिदश ने अरब दुनिया बायद از امریکا دیس خور کوتا کنه قد ایران دیس بیده باور علی عرب ممالک تمامی شی از خاطر ترس ایران ای چمچگری امریکا رمونه که بایی امریکا مور از ایران نی بابا تو از ایران اگر ترس داری دایرکت قد خود ایران تو دوستی کو یار تو ایران از تمام چیزای تو پروتکت مونه تو از امریکا که بهتر تو تحفظ میده یار اگر امی عرب ممالک بحیثیت مسلمان اگر نا تمام یک شده ایران رم منیم زو اسلامی چیز شامل کنه یار امریکا هیچ کار نمیتونه اسرائیل به خدا اگر نا تمامی شی مسلمانا جمع شنه پوف کنه به خدا اسرائیل لونو از دنیا و طرف پورتا ونه بنی سمندر غرق ونه شده اینیه که مشکله که یار مسلمانا منی خک جای نیه عربا رجودا اونا چی کدن او رجودا کده ایرتنا کده خو شروع پالیسی انمی بود نه دیگه که مسلمان را کد یک دیگه انداز چیکه نه اولو خسیده کو کار خوب کو کاش که مسلمان همی نکته رو بفهمه آقا جان مفهمه انشالله اینال که است منگرین شما بعد از این جنگ که است نه این جنگ بسیار شکلار که است واضح کد نه که ما مفهمم که عرب کنتریم که است از امریکا که است کم چیزا شده خب باید بفهمه یار آقا باید اوش کنه خون بگره یار عرب دنیا یار مهربانی جاوید صاحب بسیار خوش باشید زحمت شما خدا قبول کنه دیگه بزی ما دوستار آخری شما امیر گزارش مونم کی آقا کاظم ویلاگ شرکت لایکم کنین پسندم کنین هر رقم کمک کی مشنا شیر کدو والا سبسکرایب کدو والا دیگر رقم کی کمنٹ کدا کچ رابطہ کدا ایرا کسا ضرور چینل آقا کاظم را لایک کدا کمک کنین آقا کاظم را بسیار تشکر بسیار مهربانی تhank you نسیم صاحب علمدار روड वालेकुम खूब اسکولم छुट्टी شده